آقای دکتر محمود جعفریان. فئودالیسم با عشایر متفاوت است. عشایر مملکت ما امروز همون کسانی هستند که بهترین سربازان این مملکت هستند و فهمیده ترین عناصر این مملکت هستند که آبشخور اونها ستیغ کوههای فارس بوده است. این مشارکت خصلتش با مشارکت امروز متفاوت است. از این بعد شما حکم دادگاه انقلابی و بعد از اون اجرای حکم رو می‌شنوید. ما میدونیم کل قاره آمریکای شمالی، مرکزی و جنوبی موقعی که کشف شد به وسیله اروپایی ها تبدیل شد به مستعمرات. این مستعمرات شامل ایالات متحده آمریکا هم بود، شامل کانادا هم بود و آمریکای جنوبی. اما چه اتفاقی افتاد پس از سالها؟ یعنی پارسال آمریکا 200 سال استقلالش رو جشن گرفت. در این 200 سال به پیشرفت‌ها و پیروزی‌های زیادی در زمینه‌های مختلف نائل آمده است، در حالی که روزی مستعمره بوده. ولی چه نوع مستعمره‌ای بوده؟ مستعمره مهاجرنشین بوده. مستعمره‌ای بوده که بهترین افرادی که توی اروپا بودن لااقل آدمای متحرکی بودن، لااقل آدمایی بودن که از جابجا شدن نمی‌ترسیدن و می‌دونید که تحرک یکی از لوازم پیشرفت اقتصادی در یک جامعه است. خانواده متحرک، انسان متحرک کمک میکنه به حرکت اقتصادی در یک جامعه. یعنی افرادی که رفته بودند به آمریکا، افرادی که رفته بودند در شمال آمریکا، یعنی آمریکای شمالی، اینها هم عصر بودند از نظر طرز فکر، از نظر پیشرفت‌های صنعتی که در ذهن داشتند با مردم اروپای غربی، یعنی با کسانی که استعمارگر بودن نسبت به اینها. یعنی اگر انگلستان رفته بود اونجا، اینها با کسانی که اونجا به نام مستعمره زندگی می‌کردن، اینها با مردم انگلستان هم عصر بودن. ما می‌دونیم در این دنیایی که ما زندگی می‌کنیم متاسفانه کشورها و غالباً گروه‌های مختلف اجتماعی هم عصر نیستند. یعنی همه در قرن 20 و در ربع چهارم قرن 20 زندگی نمی‌کنند. پاره‌ای از کشورها خیلی جلو رفتن و پاره‌ای بسیار عقب ماندن و دنیای ما دنیایی است که خوشبینانه میشه گفت که 800 میلیون نفر درش از گرسنگی رنج میبرن. این ملت‌ها نمیتونن هم عصر باشن. کسانی که به آمریکا رفته بودن هم عصر اروپاییان بودن از نظر پیشرفت و ما میبینیم که وقتی به استقلال رسیدند خیلی خوب جهیدند و به پیش رفتند، برای اینکه چیزی کم نداشتند. همونطور که میتونستن غرب اروپا رو اداره کنن، همونطور که میتونستند آمریکا رو اداره کنند، مملکت خودشون رو هم که به استقلال رسیده بود اداره کردند و اینها پیش رفتند. و موقعی که ما میاییم به یه فرهنگ نازلتر و کمتر پیشرفته‌ای مثل آمریکای جنوبی با مشکلات دیگری برخورد میکنیم و بعد این مسئله مطرح میشود که در خود قاره آمریکا، اما از شمال و جنوب، اختلاف سطح دانش، اختلاف توانایی، مسائل تازه‌ای رو به صورت استعمار مطرح میکند. بنابراین این رو توجه داشته باشیم که در غرب آسیا موضوعی نبود که بیایند در اینجا زندگی بکنند که در آینده یک آمریکایی از اینجا بسازند، که در این آینده از اینجا یک کانادا و یک استرالیا بسازند. کسانی که اومدند و 180 سال پیش بندر عدن رو اشغال کردن، یعنی انگلیس ها، اینها نمیخواستن که عدن رو بهشت عدنش کن. نه، به این منظور نیامده بودن. اونجا به دردشون میخورد برای سوختگیری کشتی‌هایی که میرفت به اقیانوس هند، برای مستعمره‌ای که اسمش هند بود. پس براشون یه پایگاه بود
180 سال 150 سال ازش گذشته. بعد از 180 سال 150 سال ما دوباره برخورد میکنیم به این موضوع که استعمار تازه نفس دنیای امروز، یعنی کمونیسم اروپا، یعنی قدرت اروپایی کمونیسم که وارد اقیانوس هند می شود، مجدداً بندر عدن براش یک پایگاهه. یعنی همون نظری که 150 سال پیش بود براش مطرح نیست که یک مش آدم بی سواد و پا برهنه در اونجا زندگی میکنن. براش مطرحه که از این زمین استفاده بکنه. حتی براش مطرح نیست که از کارگر متخصص آنجا سود ببرد. همون استعماری که ما دربارش صحبت میکنیم، یعنی قدرت تازه نفس استعمار یا قدرت کمونیسم اروپا، ما میبینیم در جای دیگری از مستعمراتش به نحو دیگری استفاده میکنه. اگر ما این مسائل رو به اجزا بهش توجه نکنیم به جواب سوالهامون نخواهیم رسید. ما میبینیم که در اروپای شرقی همون قدرت کمونیست اروپا کمک میکند به صنعتی شدن این کشورها. چرا کمک میکند؟ برای اینکه اون کارگرهای متخصصی که در این کشورها وجود دارند و داشتند در طول سالهای گذشته، یعنی از 1948 به این سو، همیشه به نفع او کار کردند. بنابراین افرادی بودند که از نظر فرهنگی از او پیشتر و بهتر بودند، از نظر تخصص از او به مراتب پیشرفته تر بودند. میخواسته تمام این افراد رو به سود خودش به کار بگیره و امروز با استیلای سیاسی استیلای اقتصادی هم داره و همینطور که میدانیم فریاد اینها برای رها شدن هست. اما همون کسی که اقمار داره، همون کسی که شرق اروپا رو میخواد به صورت مستعمره نگه داره و میبینیم که شرق اروپا نمیخواهد مستعمره بماند و آزاد هم خواهد شد، هیچ تردیدی نیست، برای اینکه آدم‌های زنده اونجا زندگی میکنن، برای اینکه دیگر کمونیسم سفره نینداخته نیست که بوی مشک بدهد. 30 سال پیش 40 سال پیش سفره نینداخته بود، یعنی از همه آزادی خواهان جهان حمایت میکرد، پرچم صلح به دست داشت، کبوتر صلح به پرواز در می آورد. اما وضع در دنیا تغییر کرد. فریاد اروپای شرقی رو به رغم تمام نظارت‌هایی که شد مردم جهان شنیدند، اما فریاد عدن و جزیره سقط را که اخیراً مطرح شده است در دهانه خلیج عدن، ما فریاد اونها رو نمیشنویم. دقیقاً یادم هست در مهر ماه گذشته، یعنی 1 سال و 3 ماه پیش، کتابی که من درباره ظفار نوشته بودم منتشر کردم. کتاب من با جزیره سقطرا شروع شد. من در اون مقدمه کتاب نوشتم که متاسفم یکی از فرهنگ‌های معتبر ایران این جزیره رو در جنوب هند شناخته است، در حالی که در دهانه خلیج عدن است، در حالی که رهگذار ارتش‌های ایران در دوران‌های مختلف بوده است. این جزیره اون روز نوشتم که به صورت یک پایگاهی برای قدرت کمونیست اروپا در آمده است. اون روز عده‌ای به من خندیدند، ولی 4 هفته پیش یک خبرنگار فرانسوی که توانسته بود از زندان اونجا به گریزه این موضوع رو در دنیا برملا کرد. ما فریاد اونها رو از دهان اون خبرنگار شنیدیم، برای اینکه در اونجا دیگه انسانها حتی انقدر برای استعمار ارزش ندارن که بیان کارگر متخصصش باشن، ولی کارگر متخصص مستعمرات اروپای شرقی برای اون قدرت مطرح است. مستعمراتی که در راه آزاد شدن دارن کوشش میکنن و مراحلی رو هم پیمودند. بس به این نتیجه میرسیم کشورهایی که در غرب آسیا به صورت مستعمره بودند، اینها
با فرهنگ نابرابر، با سطح معلومات نابرابر اداره می شدند. به چه نحو اینا رو اداره می کردن؟ حتی در جنوب خلیج فارس اینها رو به این شکل اداره می کردند که اینها از خودشون سرباز نداشته باشند. یعنی می گفتن سربازتون رو ما تأمین می کنیم، کارگرتون رو ما تأمین می کنیم. یعنی خدمت نظام وظیفه در اونجا نبود، یا وظیفه عمومی در اونجا نبود که راجع به گذشته دور صحبت نمی کنم، راجع به 4 سال 5 سال پیش صحبت می کنم. و هنوز در پاره از این کشورها، نمیخوام اسم ببرم دیگه، در پاره از این کشورها هنوز وظیفه عمومی نیست. هنوز قشونشون رو یا ارتششون رو به صورت موظف میآورند، وارد خدمت میکنند. این کشورها ارتش نداشتن، سرباز وظیفه نداشتن. حتی استعمارگر از اینها مالیات نمی گرفت برای اینکه چیزی نپردازن. با زمینشون کار داشت، نه با خودشون. با خودشون هم کار داشت، ولی به چه نحو کار داشت؟ به این شکل که کار نکنند، به این شکل که دفاع از سرزمینشون رو بلد نباشند، به این شکل که هیچ نوع تعهد اجتماعی قبول نکنند و از هر نوع تعهدی بگریزند. نتیجه این که اگر روزی استعمار اونجا رو خالی کرد و از اونجا دور شد، اینها قادر نباشند خودشون رو اداره بکنند و سالهای سال مستعمره بمانند. برای مستقل شدن، برای مستقل زیستن کافی نیست که یک پرچمی رو آدم هوا کنه و یک ارتش و یک شیپور هم داشته باشه. استقلال شرایطی داره. در منطقه‌ای که ما زندگی می‌کنیم و عمر استقلال 15 کشور از 17 کشورش از عمر متوسط یک انسان کمتره، به این شکل اینها مستعمره بودند. کشورهایی که کم جمعیت بودند به این شکل، اونهایی که پر جمعیت بودند به چه نحو؟ اونها به این نحو که قبل از اینکه این سرزمین ها رو ترک بکنند، در اونجا احزاب سیاسی و گروه های سیاسی بیگانه ساخته درست کردند. این حزب ها امروز در غرب آسیا حیات دارند، زندگی می کنند. یعنی بنا رو کج نهادند، طوری نهادند که هنوز اینها دچار تفرقه هستند، هنوز با همدیگه روبرو می شوند. ما در یک چنین جو سیاسی در غرب آسیا زندگی می کنیم. من بارها گفتم و باز هم تکرار می کنم، کافی نیست که ما باغ وطنمان را بیاراییم. اگر در همسایگی ما یک ویرانه و یک کمینگاه و یک مگس زار باشد، ما نمیتونیم تو باغمون و توی خونمون راحت زندگی بکنیم. اونجا یک مکمن خواهد شد، یک کمینگاه اجنبی خواهد شد. مگر یادمون رفته است؟ مگر نمایندگان فارس در اینجا حضور ندارند؟ مگر یادمان رفته است که تا چند دهه پیش و حتی در جریان قیام 28 مرداد و بعدش ما دیدیم سیل اسلحه از جنوب خلیج فارس به طرف شمال ادامه داشت و فئودال‌ها رو تغذیه می‌کردند علیه استقلال ایران، علیه تمامیت و موجودیت ایران. پس ما می‌بینیم که این خلیج فارس برای ما خلیج ظلمت بود. امواج خلیج فارس امواج زحمت بود، امواج تعب بود، امواج حقارت بود، امواج ظلمت بود. و امروز خلیج فارس روشن است به چراغ قصر شاه در جزیره کیش و روشن است به ناوکان شاهنشاهی. و امروز ما حضور خودمون رو در خلیج فارس کافی نمیدانیم، چون کفایت نمی کند برای حفظ ایران مقتدر که در خلیج فارس محبوس بمانیم و اقیانوس ها را به اقیانوس پیمایان جهان رها کنیم. برای اینکه در ظفار ما این رو آزمودیم. منظورم چیز دیگری است. منظورم این است که
اگر در کنار ما همسایگانی چنین باشن، ما نمیتونیم راحت زندگی کنیم. ما اگر چنین گروه‌های سیاسی باشن، ما نمیتونیم از اونها مصون بمانیم. بیاییم بررسی بکنیم فقط از جنگ جهانی دوم تا امروز بر مغز مردم مملکت ما چه گذشته است. اون انرژی های تبلیغاتی که در این 36 سال مغز همه ما رو به نحوی متأثر کرده است، چه مشخصاتی داشته است. من میخواهم برگردم نه به زمان خیلی گذشته، به 30 سال پیش که در برابر 45 نشریه‌ای که به صورت آشکار و مخفی حزب منحله توده در این مملکت منتشر میکرد، ما 2 روزنامه داشتیم فقط. یعنی در برابر اون همه نشریه ما برای جوانهامون چه داشتیم؟ نگذاریم اون تاریخ تکرار بشود. موضوع دیگری را عرض میکنم. فقط یکی از آثار این انرژی های تبلیغاتی رو میخوام بیان بکنم و اون ادبیات انقلابه. میدونید که در سراسر غرب آسیا چیزی وجود دارد به نام ادبیات انقلاب. اگر شما به جزیره العرب بروید، در اونجا ادبیات انقلاب مشخصات دیگری دارد. اگر به غرب آسیا به طرف مدیترانه بروید، مشخصات دیگری دارد. من نمیخوام اونها رو توضیح بدم چون فرصت نیست، اما میگویم هر صاحب قلمی، هر نویسنده‌ای، هر شاعری که به سود هدفهای استعمارگران کمونیست و امپریالیسم آلوده غرب بنویسد و شعر بگوید و کتاب تألیف کند، به او میگویند روشنفکر. روشنفکر کسی است که از وطنش جدا شده باشد. روشنفکر کسی است که وطنش رو مسخره کنه. روشنفکر کسی است که کالای وطنش رو کالای وطنی بنامد. روشنفکر کسی است که بگوید ملت من لایق نیست. روشنفکر کسی است که بگوید صنایع ما به نتیجه نمیرسه، ما همه چیمون رو از دست دادیم. روشنفکر کسی است که اعتماد نفس رو در مردم بکشه. وقتی که ما درباره قلم صحبت میکنیم، یادمان باشد که این مملکت رو 2 چیز حفظ کرده در تحت لوای یک چیزی که فائق بر همه بوده: قلم ایرانی و شمشیر ایرانی در پرتو نظام شاهنشاهی. امروز استعمار به چی حمله کرده؟ هم به قلممون، هم به شمشیرمون. این موضوع به کل منطقه مربوطه. فکر نکنیم فقط ایران دوچارش هست. ایران دوچارش هست به دلیل دیگری. ایران به این دلیل دوچارشه که یک کشور مقتدره. ایران به این دلیل دوچارشه که نبایستی الگو بشود برای کشورهایی که من وضعشون رو در غرب آسیا برای شما توضیح دادم. اینها نمیخوان ایران به اقتدار برسه. مسئله اینه. چرا عوضی میگیم ایران نباید به اقتدار برسه؟ این شعار اینهاست. اینو من براتون بگم. به شمشیر و قلم اشاره کردم. ما هممون فردوسی رو خوندیم. خیلی بده دیگه ما بیایم درباره فردوسی برای هم دیگه صحبت بکنیم، ولی یادمون باشه که فردوسی یه شاعری نبود که بنشیند در خانه این داستانها رو درست کرده باشد. فردوسی مؤلف بود. فردوسی احساسات 4 قرن مردم ایران رو که مملکتشون و وطنشون از دست داده بودن ثبت کرد و جاودانه کرد و به همین دلیل شاهنامه به تمام روستاهای ایران رفت. به بلوچی داریم، به بختیاری داریم، به کردی داریم. اون قرن 16 شاهنشاهی بود فردوسی. یک تاریخ فردوسی ما داریم به دوران اون 4 قرن ظلمت که بسیاری از ایرانیان قیام کردن و شهید شدن. همه سردارانشون هم شما میشناسید، من نمیخوام تاریخ بگم. یک دوران دیگرم اون بود که ما به حکومت مغول در ایران پایان دادیم، یعنی به دست شاه اسماعیل صفوی که میدونید اون هم مردم ایران قیام کردن و شاه اسماعیل از میان مردم ایران جوشید. یک دوران دیگر هم ما داشتیم، اون دوران پایان قاجاریه بود که شاهنشاهی پهلوی طلوع کرد. 3 شخصیت رو کنار هم قرار بدهیم: فردوسی، شاه اسماعیل صفوی و رضا شاه کبیر.
اما پهلوی دوم یعنی شاهنشاه آریامهر از این مقوله نیست. یعنی شاهنشاه آریامهر چهارمی اون 3 نفر نیست. مسئله چیز دیگری است. اون 3 شخصیت که قلم و شمشیر ایران و قلم و تدبیر ایران و قلم و شاهنشاهی ایران بودن، ایرانو نجات دادن به دوران فترت‌های ادبار، به دوران فترت‌های بدبختی. امروز مسئله چیز دیگری در ایران مطرحه. ایران داره یک مرحله‌ای رو میگذرونه که میبایستی در زمره قدرت‌های بزرگ روزگار اسمش ثبت بشه و این اسم رو شاه ایران داره به ثبت میرسونه. اگر فردوسی قرن 16 آرزوها، حرمانها، ناکامیها و دردها و غمهای ملت ایران رو به ثبت رسوند و شاهنامش جاویدانی شد، شاهنشاه آریامهر میخواهند در قرن 26 شاهنشاهی اقتدار ایران رو به ثبت برسونن. شاهنشاه فرمودند که من میخواهم یک سازمان سیاسی در این مملکت به وجود بیاید که اقتدار و قدرت ایرانی جاودانه بشود، نه آنکه با یک شخصیت بیاید و با یک شخصیت برود. هدف شاه جاودانه ساختن اقتدار ایرانه. این اون چیزی است که نمیخواهند ایران الگو بشود.